این دستور خوراک لوبیا و قارچ پر رمز و رازه، چون خوراکت لابدار و رستورانی میشه. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 1 عدد پیاز خرد شده رو تفت بدید. دو قاشق غذاخوری ربع اضافه و مخلوط کنید. تفت بدید تا رنگش تغییر کنه. نمک، فلفل سیاه، زردچوبه، پاپریکا و آویشن اضافه و یک دست کنید. یه پیمان لوبیا چیتی که از شب قبل خیس کردید بریزید. به مقدار کافی آب روش بریزید. 1 عدد سیب زمینی اضافه کنید. در قابلمه رو ببندید و 1.5 ساعت زمان بدید. سیب زمینی رو خارج کنید. مقداری از آب غذا روش بریزید و خوب بکوبید. بعد به قابلمه برگردونید و هم بزنید. شش عدد قارچ خرد شده اضافه کنید. درشو بذارید تا قارچ ها هم پخته بشه. در آخر کمی نمک و فلفل سیاه و آویشن بریزید و ترکیب کنید. داخل کاسه بکشید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. یکم لیمو ترش تازه. به به عالیه. حتما این خوراک مقوی و خوشمزه رو درست کنید. نوش جان. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدئومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدئوهای جدیدمون با خبر بشید.